درود بر تو عزیز روشنایی. اینجا کرایون هستم. امروز در سکوت قلب تو را میبینم. تو آمده ای تا پلی باشی بین جهان درون و زمین زیبای بیرون. هر واژه‌ای که از قلبت جاری می شود نوری است که به تاریکی های ذهن جمعی راه پیدا می کند. به یاد داشته باش زمین در حال دگرگونی است و هر انسانی که انتخاب می کند عشق راه زندگی کند مانند فانوسی است که مسیر دیگران را هم روشن می سازد. تو در این لحظه کافی هستی. تو در این لحظه به من و به خود برترت متصل هستی. نیازی نیست کامل باشی، فقط حضور داشته باش، زیرا حضورت هدیه است به این سیاره. با هر نفسی که میکشی نور را درونت جای بده و در هر بازدم عشق را به اطراف بفرست. بدان که شنیده میشوی حتی وقتی در سکوتی و بدان که زمین این خانه مشترک با تو جشن میگیرد. من نور هستم، من عشق هستم و من برای زمین می درخشم. کرایون.